به نام خدا، سلام. به جلسه هفتم آموزش 0 تا 100 نرم افزار منگو وایت بورد انیمیشن خوش اومدید. همونطور که میدونید نرم افزار منگو وایت بورد انیمیشن نرم افزار ساخت ویدیوهای انیمیشنی به سبک تخت وایت بوردی هست که میتونید باهاش محتوای بسیار جذابی رو تولید کنید. و اما بریم سراغ قولی که بهتون داده بودم، یعنی گذاشتن زیرنویس روی پروژه یا فیلم هاتون هست. با این نرم افزار به طور حرفه‌ای نمیشه زیرنویس گذاشت، اما کارتون رو راه میندازه. یعنی روی پروژه‌تون هم میتونید زیرنویس بذارید و مجبور نباشید از یک نرم افزار دیگه‌ای برای گذاشتن زیرنویس استفاده کنید. در اینجا نوار تایملاین رو که میبینید، این قسمت کلیک میکنیم، آبی رنگ که شد یعنی در قسمت تایملاین فعال شده. نوارش که اومد پایین، شما روی به علاوه رو که بزنید اینجا میتونید زیرنویس خودتون رو بنویسید. اما ما میدونیم که فارسی نوشتن کلا قلق داره توی این نرم افزار. اول باید فونتتون رو فارسی کنید، یعنی فونتی رو انتخاب کنید که با LMN شروع شده باشه و فونت های فارسی که به صورت فارسی نوشتن، همه اینها با LMN شروع شده، یکیش رو انتخاب میکنید. خب همونطور که مشاهده میکنید فونتی که گذاشتیم با LMN شروع شده. اینجا در قسمت سمت راستش شما میتونید اندازه نوشتاری رو انتخاب کنید، بزرگترش یا کوچیکترش کنید. روی این بالا و پایین علاوه کلیک کنید، بزرگ و کوچیک میشه. در این قسمت میتونید رنگ نوشتاری رو انتخاب کنید، مشکی رو انتخاب میکنید و ادوانسد تنظیمات پیشرفته این زیرنویس هست. اما اینجا چیه؟ اینجا رو اگه کلیک کنید میتونید تایپ کنید که زیرنویستون چی باشه. اما اگر که دقت کنید من دارم تایپ میکنم اما هیچی نمی نویسه. اگه به زبان انگلیسی باشه می نویسه ولی به زبان فارسی نمی نویسه. چیکار کنیم؟ شما باید وارد همون نرم افزار لیومون پارسی نگار بشید، متنتون رو تایپ کنید، کانورت رو بزنید و بعد اینجا پیست کنید، به راحتی وارد میشه. اما اگر وارد ادوانسد بشید، وارد تنظیمات پیشرفته این قسمت زیرنویس این نرم افزار میشید. شما از قسمت بالا اگر که اینو انتخاب کنید تو پر میشه و نازک نویس، اگر این قسمت رو انتخاب کنید تو خالی میشه و دور حاشیه دار، و شما اگر که موستون رو به سمت پایین بکشید اینها هم براتون به نمایش گذاشته میشه که یکیشون رو میتونید طبق سلیقه خودتون انتخاب کنید. اگر این گزینه رو فعالش کنید تو خالی میشه که الان فعال اصلا نمیشه کردش، بیخیال میریم میگذریم. اگر که شما بک‌گراند میخواید، صفحه شلوغی دارید، المان‌های زیادی به بک‌گراندتون اضافه کردید، میخواید که این زیرنویستون دیده نمیشه توی صفحتون و پروژهتون، شما میتونید یک بک‌گراندی به پشت این متن زیرنویستون اضافه کنید. مثلا یک بک‌گراند یک آبی کمرنگی رو مثلا من انتخاب کردم و اینجا گزینه بک‌گراند رو زدم. الان اینو بردم اینجا که ببینید الان زیرنویس من ایجاد شده، یک بک‌گراند آبی کمرنگی داره. و اما اگر که این گزینه رو فعال کنید ببینید چه اتفاقی میفته. به دور تا دور، یعنی حاشیه این بک‌گراند زیرنویسمون هم داره یک حاشیه‌ای میشه. میبینید که رنگش رو هم خودتون میتونید انتخاب کنید، مثلا یکم آبی، دوتاش هم من آبی انتخاب کردم. اما اگر نمیخواید دارای بک‌گراند بشه اما این گزینه رو میخواید، مثلا نمیخواید این بک‌گراند آبی رنگو داشته باشه اما میخواید که دور تا دور این متنتون یه حالت بک‌گراند تور رنگی بیاد ولی به صورت اون شکلی نباشه، میتونید این رو انتخاب کنید. این هم کار جذاب و باحالیه. تنظیمات دیگه شما میتونید راست نویس، چپ نویسش، وسط چین، اینا رو انتخاب کنید که همیشه تو حالت وسط چین میذارم اما زیاد فرقی به حالتون نمیکنه. چرا؟ چون وقتی که میخواید این زیرنویس رو جاش رو عوض کنید شما باید به سراغ پایین صفحه بیاید. مثلا اگر این گزینه رو بزنم زیرنویسمو میاره اینجا، اگه اینو بزنم زیرنویسم وسط بالا، وسط سمت چپ، بالا سمت چپ، وسط، اینور، این سمت و هر سمتی که من تنظیماتش رو بذارم ظاهر میشه و سیو رو میزنم. من الان وسط گذاشتم.
حالا برای اینکه دیده بشه میذارمش اینور که تنظیمات دیگر رو توضیح بدم. تنظیمات ادوانسد رو توضیح دادم. بریم سراغ ظاهر شدن و نحوه ظاهر شدن این زیرنویس چه شکلی باید باشه. خب شما اگر که این گزینه رو بزنید نحوه ظاهر شدن زیرنویس برای شما به نمایش گذاشته میشه. چه جوری میخواید بیاد؟ مثلا من این رو انتخاب میکنم، سیو رو میزنم، ببینیم چه جوری ظاهر میشه. اینجوری ظاهر شد. حالا مدل های مختلفی داره، شما اینو بزنیم ببینیم چه شکلیه. و به همین صورت. حالا چجوری خارج بشه این زیرنویس از کادر ما؟ اگزیستو که میزنی نحوه خارج شدنش هم شما میتونید انتخاب کنید. سیو رو میزنید و نحوه خارج شدنش رو هم به همین صورت محو میشه. پس ظاهر شدن و خارج شدنش رو هم به شما آموزش دادم. حتما بعد از هر مرحله سیو رو بزنید که سیو بشه. اگر این گزینه رو بزنید این تنظیمات تا آخر زیرنویس ها ظاهر میشه و همه زیرنویس هایی که میذارید تا آخر پروژه‌تون این تنظیماتی که انجام دادید روش اعمال میشه. خب زیرنویس اولیمون رو گذاشتیم، اما اگه بخوایم که زیرنویس بعدیمون رو انتخاب کنیم باید چی کار کنیم؟ اینجا شما میخواید که تنظیمات این زیرنویس برای تمامی زیرنویس های این نوار اعمال شه. شما باید اینجا یک کپی بزنید، کپی کپشن رو بزنید، اینجا پیستش کنید. چند بار که اینجا رو پیست کردید کارتون دیگه راحت تره. مثلا به دنبال زیرنویس شماره 2 فقط اینجا کافیه کلیک کنید و متن رو پیست کنید. متن دوم رو می نویسید، کانورت رو می زنید و بعد اینجا پیست می کنید. تمامی تنظیمات زیرنویس اولی برای دومی اعمال میشه. اما اگه بخواید از این به علاوه استفاده کنید باید دائما تنظیماتش رو درست کنید. تنظیمات ورود، خروج چجوری باشه و خسته کننده میشه براتون. و به همین شکل فکر میکنم تمامی نکات مربوط به این نرم افزار رو به شما آموزش دادم، اما 3 نکته باقی مونده. اولین نکته اینه که هر زمان که قسمت سمت راست پنلتون نمایش نداد اون قسمت های پیکچر و ایمیج و اینا رو، شما فقط کافیه یک کلیک کنید رو صفحتون میاد. اینجا خیلی دغدغه ذهنی خودم بود که چیکار کنم، از اینجا کدوم قسمت رو بزنم که برگردم به عقب، برای همین به شما این نکته رو تاکید کردم. نکته دوم اینه که نحوه زوم کردن روی تصاویر توی این نرم افزار به این صورته که 2 عکس رو میارم صفحه. خب 2 عکس رو صفحه دارم که میخوام روی این زوم کنه، روی این آیدی یوتیوبم زوم کنه. اینجا که کلیکم رو نگه میدارم، موسم رو نگه میدارم، فوکوس رو فعال میکنم و میبینید از اطراف یه چیزی بهش اضافه شد. اینجا فوکوسش فعال شده. ببینید چجوری نمایش میده. فکر میکنم حالت فوکوس خود نرم افزار خیلی جالب نیست و خیلی ازش خوشم نیامده. به نظر من از روش دوم استفاده کنید، یعنی همون روش استفاده از کامرا و دوربین که یه دوربین بیاد نزدیک و دوربین بعدی فاصله بگیره و بیاد دقیقاً جای همین دوربین. به نظرم بهترین راهکار همینه. فکر کنم توی جلسه 4 یا 3 دوربین رو من آموزش دادم خدمتتون. برای همین دیگه این ویدیو رو طولانی تر نمی کنم و میگذارم. نکته سوم و مهمترین نکته و جذابترین نکته باقی مانده این هست که شما میتونید ویدیوتون رو توی این نرم افزار آپلود کنید و تمامی اکشن ها، ایمیج ها و تمامی افکت های این نرم افزار روی ویدیوتون هم پیاده سازی کنید. از چه طریق؟ شما باید قسمت سمت چپ بالا
ادیت رو کلیک کنید، اد رو بزنید و ویدیو رو انتخاب کنید. از شما میخواد که یکی از ویدیوهاتون رو انتخاب کنید. من جلسه 4 رو انتخاب میکنم و فیلم من میاد اینجا. دیگه میخوای اضافه بشه، میگم یس، اضافه میشه به بک‌گراند پروژه. من چیکار میکنم؟ این رو میکشم، بزرگش میکنم، یه جورایی پیاده سازیش میکنم رو بک‌گراند پروژه. خب این الان یه مقدار زوم کنم، اینجاست. اینو میکشم اول پروژه و دقت کنید شروع فیلم با یه افکت هست که من خودم تعیین کردم. دوباره کلیک کردم و این افکت رو انتخاب کردم و این گزینه رو زدم. اگر دقت کنید اینجا که میرسه فیلم پلی میشه. خدا، سلام دوستان، وقتتون بخیر. همونطور که میبینید فیلم پلی میشه و شما همینجا میتونید تمامی المان هایی که میخواید رو روش پیاده سازی کنید. مثلا استفاده از اشکال، عکس، گیف، صدا، دوربین، حالت زوم کنش رو میتونید استفاده کنید و همه اینها. و نکته دیگه باقی نمونده. به نظر من این نکته آخر خیلی مهم بود و یه دونه فیلم جداگونه برای این قسمت درست خواهم کرد در آینده. اما میخواستم اشاره کنم که شما برید دنبالش زودتر و این رو یاد بگیرید. به نظر من خیلی جذابه، به خاطر اینکه مثلا بعضی وقتا ما مطلبی رو آموزش میدیم که از چهره خودمون فیلم برداری شده و هیچ افکت یا تصویر خاصی نمایش داده نمیشه. اونجاست که میتونیم در کنار تصویر خودمون افکت ها و تصاویری رو به نمایش بذاریم تا محتوامون جذاب بشه. شاید من از دیدگاه یک معلم به این قضیه نگاه کنم. مثلا زمان تدریس درس علوم، موقعی که داریم تدریس میکنیم و آزمایش ها رو نشون میدیم، یه سری افکت ها، تصاویر وقتی که به نمایش گذاشته میشه برای بچه‌ها بسیار جذابه. امیدوارم که از همه این امکانات این نرم افزار استفاده کنید. لطفاً لایک، کامنت، سابسکرایب رو فراموش نکنید. توی کامنت ها حتما به من بگید که ویدیوی بعدیم راجع به چه چیزی باشه، راجع به چی سوال دارید و حتما بپرسید. من پاسخگو خواهم بود. اگر که نتونم تو کامنت جواب بدم، در اون زمینه برای شما ویدیو آموزشی درست خواهم کرد. موفق و سربلند باشید. خدا نگهدار.